چرا تو تاریکی تنها نشستی؟ اوه، خیلی زیبا شدی. بریم پایین؟ مهمونو دارم. تو برو. مهمونا که اومدن منم میام. آزرا، ممنونم. اگه همینجوری آروم باشی، باور کن روزی میرسه که هممون با هم خوشحال کنار هم زندگی میکنیم. میدونم که اشتباه بزرگی کردم، در حقت بی‌انصافی کردم، ولی به خاطرش معذرت میخوام. مهم نیست، ولی اشتباه کردنم اندازه‌ای داره شاهمیر. تو حق داری. حالا فقط میتونم معذرت بخوام. بیخیال باشه؟ بریم. تو برو. یه وقت اون اشتباه عزیزت تا اینجا نیاد دنبالت. باشه میرم، ولی منتظرتم زود بیا پایین. باشه؟ حواست نبود، ولی مونا حواسش به همه چی هست. واقعا دوست خوبیه. هر وقت بهش نیاز دارم دوستم میشه، مامانم میشه، بهترین خواهر دنیا.